بچه ها چطورین؟ من شیوا هستم و به یکی دیگه از ویدیوهای من خوش اومدید. امروز با یکی از دوستای خیلی خیلی خوبم هستم، مینا، که مینا در دبی زندگی میکنه. چند وقتی در دبی زندگی میکنه و میخوایم در رابطه با تجربیاتش در رابطه با زندگی در دبی بدونیم و چند تا سوال بپرسیم. خب مینا جون، چه خبر؟ از خودت بگو، در رابطه با زندگی در دبی بگو و بگو که کجاها زندگی کردی. سلام شبا جون، خوبین؟ سلام به همه بیننده های قشنگ یوتیوبت. من الان یه چیز حدود 2 هفته است که اومدم استرالیا. یه چند روز ملبورن بودم، حالا مزاحم شما هستم. خوشحالم از اینکه در کنارت هستم و بعد از چند سال دوباره یه دیداری داشتیم. راستش بخوای من الان نزدیک یه چیز حدود از سال 2004 من دبی دارم زندگی میکنم. دلت میخواست یه مقدار اطلاعات در رابطه با دبی داشته باشه؟ من یه چیز حدود سال 2004 به بعد دبی زندگی میکنم که یه قسمت از زندگیم تو دبی بود و از سال 2014 اومدم استرالیا و خب یه 6-7 سالی استرالیا بودم. خب در این بین میرفتم میامدم چون بیزنسم اونجا داشتم و از سال 2020 هم برگشتم دوباره دبی و خب دیگه زندگی رو اونجا ادامه دادیم. خب چی دوست داری بدونی درباره دبی عزیز؟ چرا دبی برای زندگی انتخاب کردی؟ آیا جای دیگه، گزینه دیگه هم داشتی یا ترجیح دادی که بری دبی زندگی کنی؟ میدونی من تقریبا 2000 بود، سال 1999 2000 بود. بعد از یه چیز حدود 15 سال زندگی تو آلمان برگشتم ایران، تهران و خب یه بیزنسی رو اونجا شروع کردم و فکر میکردم که خب یه مقدار تغییراتی تو لحاظ سیاسی اتفاق میافته و میتونیم آزادتر اونجا حرکتی داشته باشیم به عنوان اینی که خب حالا به عنوان کاری یا حالا چیزایی که میتونست زندگی ما مهاجرا رو راحت تر کنه. من برگشتم، من فکر میکردم که بهتر هستش که متاسفانه بعد از 5 سال دوباره موف کردم. یه چیز 3 سال 4 سال بعدش موف کردم دبی و زندگی تو دبی انتخاب کردم. اولا که این راه خیلی نزدیکتری بودش به ایران و من میتونستم یه کنترلی روی کارم تو ایران داشته باشم و یه کنترلی روی کارم تو دبی داشته باشم چون نزدیک بودش و اینکه خب زندگی خیلی راحتتری رو، یعنی راحتی بیشتر از لحاظ اجتماعی، راحتی اجتماعی، آزادی اجتماعی بیشتری داشتیم و خب به هر حال من فکر میکنم وقتی از کشور میایم بیرون یا یه مهاجرتی رو انجام میدیم برای راحت بودن هم خودت و هم خانواده‌ات سعی میکنی که یه جایی رو براشون بهتر، جای بهتری رو براشون در نظر بگیری و خب فکر میکنم دبی اولین انتخاب بود و خیلی سریع انجام شد و احتیاج نبود که من خیلی درگیر ویزا باشم چون با افتتاح یه دونه شرکت من تونستم ویزای دبی هم در بیارم و خب کارم رو جدی شروع کنم اونجا. مخصوصا هم که خیلی نزدیک به ایران، آدم خیلی راحت میتونه بره و بره و بیاد. بیادش. کاملا کاملا یکی از انتخابایی که من فکر میکنم خیلی از آدمای دیگه هم این انتخابو میکنن، یکی راحتیه و خب از با 2 ساعت تفاوت ساعت پرواز تو میتونی به یه دنیای کاملا متفاوت از ایران فعلیمون باشی. درسته. بعد اولین چیزی که تو دبی تو رو شوک کرد چی بود؟ برات خیلی تعجب برانگیز بود و تعجب کردی نسبت به ایران یا حتی آلمان یا استرالیا؟ درسته. البته اون زمان که من رفتم دبی هنوز استرالیا رو ندیده بودم، از آلمان اومده بودم. آره. و خب بعد یه زندگی خیلی کوتاهی رو تو ایران داشتم که اومدم دبی. راستش رو بخوای یه چیزی که خیلی برام جالب بود این بودش که میدیدم مردم همه مشغول کار هستن، یعنی هر کسی یه جوری مشغولیتی برای خودش داره و داره کار میکنه و داره درآمدی برای خودش درست میکنه و برخلاف آلمان، حالا ایران نه ولی برخلاف آلمان
که تو اگه کار نداشتی حقوق بیکاری بگیری، یا اینکه حالا یه مقدار چیزای سوشال بهت بدن، کمک‌های دولتی باشه و چیز باشه. برخلاف اون من میدیدم اگه تو کار نداشته باشی هیچ چیزی برای اینکه تو دبی بمونی نداری، و این خودش یه چیز خیلی جالبی بود بر من که هر کی تو دبی هستش مشغول کاره. فکر کنم قانون دبی هم اینطوری باشه که اجازه نبی، یعنی باید کار داشته باشی که بتونی توی دبی باشی. حتی ما که دبی بودیم راننده تورمون میگفتش که یه مدت بیکار بود و خیلی میترسید به خاطر اینکه اگه 2 تا 3 ماه یه همچین چیزی بیکار باشه باید از کشور بره بیرون و اجازه نداره که در داخل دبی باشه. درسته، کاملا. وقتی تو کار نداشته باشی به تو ویزا نمیدن، و نداشتن ویزا مبنی بر اینه که تو اجازه کار نداری. درسته، کاملا. میتونی راجع به هزینه های دبی بگی؟ مثلا اجاره خونه، اوریجش، متوسط اجاره خونه، خورد و خوراک، دیگه دکتر و اینا. راجع به اجاره خونه، یکی از فکر میکنم مشکلاتی که همه مردم همه جای دنیا دارن، اجاره خونه ها بالا هستش نسبت به آلمان یا ایران یا حالا استرالیا. تقریبا بین استرالیا و دبی یه مقدار در یه سطح هم، ولی خب اجاره خونه ها بالا هستش. یکی از بزرگترین مخارج اجاره خونه است که باید در نظر داشته باشی. و اینکه لحاظ خورد و خوراک من فکر میکنم خیلی گرون نیست، یعنی کاملا ربط به استایل زندگی داره که چجوری دوست داری زندگی کنی، چجوری دوست داری خورد و خوراک تو داشته باشی. من فکر میکنم هیچ مشکلی نیست از اون بابت که اگه بخوایم مقایسه رو بکنیم. البته غیر قابل مقایسه هستش طبیعتا. و راجع به هزینه های دیگه که مثلا مثل ماشین باشه، اجاره ماشین باشه یا خرید ماشین باشه، خوبه، نسبتا بد نیستش، چون بنزینم تقریبا قیمتش اوکی هستش. و چیزای دیگه که فکر میکنم حالت هلت کرش، ما اونجا هلت کر نداریم مگه اینکه یه بیمه شخصی داشته باشیم، یا اینکه اگه شما در ضمن نمیتونی بدون بیمه باشی اگه بخوای بهت ویزا بدن. یعنی داشتن بیمه یکی از شرایطی که بهت ویزا میدن. بیمه گرونه، یعنی مخارج درمان گرونه، و خب طبیعتا باید بیمه بشه و بستگی داره که باز دوباره تو چه شرایطی هستی که تو بتونی چه نوع بیمه ای رو داشته باشی، حالت خصوصی تر داشته باشه. همه اینا باز مربوط میشه به شما که دلت میخواد چجوری زندگی داشته باشی، چجوری استایل زندگی رو داشته باشی. کاملا. دندون پزشکی چی؟ چون که دندون پزشکی توی استرالیا خیلی گرونه. توی دبی چی؟ اونم به همین طور. من فکر میکنم همه جای دنیا این هستش که دندون پزشکی و کارهای زیبایی جزو چیزایی که بغیر از ترکیه البته فکر میکنم، ولی جای دیگه فکر میکنم همه جا یکی هستش، گرونی خودشو داره، یعنی مخارج خودشو داره. بعد یه چیز دیگه راجع به حقوق است. حداقل و حد اکثر حقوق یا متوسط حقوق توی دبی چطوریه؟ دبی به خاطر اینکه یه چیز حدود 80 تا 90% آدمایی که تو دبی هستن برای کار میان، و خب تفاوت‌های سطح کاری هستش که تو چه مرحله کاری هستی. به عنوان لیبر هست که تو به عنوان کارگر هست، کارمند هست، و خب پروفشنال داریم دیگه. اینا همه متفاوت هستش. ما سطح حقوق کارگر رو، مثلا کارگری که داره باغچه‌ت رو تمیز میکنه یا خیابون رو تمیز میکنه، سطح حقوقش بین 1000 تا 2000 هستش. درهم؟ البته بله، درهم که میشه یه چیز حدود 500 تا 800 900 دلار. و حقوق یک کارمند دیگه نمیتونه الان در حال حاضر نمیتونه کمتر از 8 تا 9 تا باشه، باز 9000 درهم باشه، که بازم مقایسه کنی یه چیز 2.3 تفاوت رنج قیمت دبی تا اینجا هستش، که باز میشه یه چیز حدود 7 تا 8000 درهم، میشه یه چیز حدود مثلا 3000 دلار.
البته اینو بگم که تو دبی هم به اندازه استرالیا مالیات پرداخت نمیشه. ما اینجا مالیات میدیم ولی توی دبی مالیاتی به اون صورت درسته، پرداخت بله. نمیشه. مالیاتی که تو دبی میدن متفاوته، یه چیز حدود بین 5 تا 9% که بازم اینم تفاوتش به خاطر اینه که خب شما کارمند هستی یا کارفرما هستی، شرکت داری یا اینکه داری جای کار میکنی. و حقوق خب پروفشنال هم که دیگه تقریبا دیگه به بالا هستش. ما داریم حقوق ماهی 40,000 درهم که نزدیک 17-18,000 دلار میشه، که اگه پروفشنال بالا باشه، یعنی سطح بالایی رو داشته باشه، دانشگاهی باشه، آکادمی باشه، اینا همه تفاوت داره. اینا همه باعث میشه که تفاوت حقوقا بالا و پایین بشه. اوریجش رو بخوای در نظر بگیری بین 15 تا 20,000 تاست. 20,000 درهم، 15,000 تا 20,000 درهم، یه چیز حدود بین 8 تا 9,000 دلاره. خب اینم که 8 تا 9,000 دلار به نظر من زندگی تو دبی میتونی یه زندگی اوریج یا زندگی خوبی داشته باشی. اوریج میتونی داشته باشی، درسته، خوب نه ولی اوریج. که اینا همه بازم ربط به این داره که شما مشغول چه کاری هستی. بعد کار پیدا کردن چطوریه؟ سخته یا آسونه؟ این چطوریه؟ پیدا کردن کار، هرچی شما آکادمی تر باشی، هرچی تجربه کاری بیشتری داشته باشی، که به خصوص از استرالیا داری میری، تجربه کاری بیشتری داشته باشی، خب طبیعتا خیلی جای کار هستش، 100% هستش. و خب هرچی تجربه ها پایین تر باشه یه مقدار سخت‌تر میشه. و فکر میکنم به خاطر اینکه دبی الان یه کشور نوعی هستش برای اینکه مردم از تمام دنیا بیان و اونجا مشغول کار باشن و چیز هستش، کار هست، کار خوبه. خب بازم به هر حال سختی‌های خودشو داره مثل همه جای دنیا. بعد بیشتر چه کارهایی فکر میکنی زیاده تو دبی؟ کاری هستش که به نظرت بیشتر مثلا الان معذرت میخوام، الان توی ساخت ساز خیلی کار زیاد شده. حالا تو ریل استیت هستش، کار ریل استیتی هستش که کار زیاد هستش. تو ساخت سازا زیاد هستش، مثلا مهندسای ساخت ساز خیلی اوکی، میتونه آدم از اینجا بره و این کار انجام بده. خب کارهای تحقیقاتی خیلی زیاد هستش، چون میگم کشور نوعه و میخواد اینا رو داشته باشه و میخواد که به یه قدرتی برسه. طبیعتا دنبال کارهای بیشتر حرفه‌ای هستش، پروفشن هستش، تا اینکه شما کارگری و اینجور چیزا نه. ولی برعکس استرالیا که مثلا من شنیده بودم که مثلا احتیاج به کارپنتر داره، احتیاج به کارهای فنی داره، نه، دبی این کارا رو احتیاج نداره، بیشتر کارهای تخصصی و کارهای آکادمی نیاز داره. آره، برای کار هست، خوب هستش. خونه پیدا کردن چطوریه؟ چون که توی استرالیا الان خونه اجاره کردن خیلی سخت شده. دبی هم اینطوریه؟ راستش بخوای دبی الان ساخت ساز بی نهایت هستش. واقعا میگم، من الان نزدیک یه ماه که از استرالیا از دبی اومدم بیرون و وقتی برمیگردی 5 هفته 6 هفته که نیستی، برمیگردی میبینی 4 تا ساختمون ساخته شده رفته بالا. میدونی خونه پیدا کردن هیچ مشکلی نیست. شما امروز تقاضا کنی، اپلای کنی، برای هفته بعد خونه دستت هستش. میدونی هیچ مشکلی نداری. به نظر من کاملا متفاوت با استرالیا. خونه خریدن چی؟ به همینطور چون خیلی ساخت ساز زیاده. آره، ما هم که اونجا بودیم یادمه که همش میدیدم که همش ساخت و ساز بود و داشتن میساختن و اصلا همش آپارتمان های خیلی مدرن بود. حالا تا اونجا که بودیم متاسفانه خونه پیدا کردن در استرالیا، خونه اجاره کردن یا حتی خریدن قبلا خیلی آسون تر بود، ولی الان خیلی سخت شده. مخصوصا اینکه بخواین اجاره کنید و اینا واقعا سخت‌تر شده. خب من فکر میکنم همه اینا ربط به عرضه و تقاضا داره. وقتی که مردم میخوان که اونجا سرمایه گذاری کنن و دولت هم این راه رو به تو نشون میده و باز میذاره، خب خیلی میرن. یکی از چیزایی که دولت برای مردم آزاد گذاشته، یعنی یه مقدار کم کرده و راحت کرده، پرداخت نکردن تکس هستش و این مالیات هستش و این خودش خیلی همه جهان رو در حقیقت به خودش
چیز کرده که بیاین دبی سرمایه گذاری کنیم و شما احتیاج نیست که تکس بدین. و این خودش خیلی مهمه. به نظر من یکی از چیزایی که میتونه پیشرفت دبی رو بگیم در نظر بگیریم میتونه همین ندادن تکس باشه، کم دادن تکس باشه. درسته. بعد دبی برای زندگی بلند مدت ترجیح میدی یا کوتاه مدت و فقط پول درآوردن؟ خب طبیعتا من از 2004 الان اونجا دارم مشغول هستم، زندگی میکنم، خونه هستش اینا. ببین دبی در حقیقت یه جایی همیشه همه خیلی میگن که همه میان که مثل یه حالت سکوی پرتاب هستش، میای تو دبی کار میکنی، پول در میاری، شرایط زندگی تو یه مقدار بهتر میکنی. البته بگم تو دبی خیلی نمیتونی پول جمع کنی، ولی شرایط راهو باز میکنی برای مهاجرت بعدی. خیلی این کارو کردن، خیلی و خب موفقم بودن، تونستن برن کانادا، اروپا، حتی استرالیا و خیلی جاهای دیگه. و خب این فکر میکنم بد نباشه، چیز خوبی باشه. ولی اینکه تو بخوای تو دبی زندگی کنی هیچ مشکلی نداره. به نظر من زندگی کردن تو دبی خرج و مخارجی که داره تقریبا همسط خرج و مخارج استرالیا هستش. به هر حال هر کدومش بالا پایین خودشو داره ولی خرج و مخارج تقریبا یکی هستش. و من فکر میکنم زندگی تو دبی بازم ربط داره به استایل آدم که چجوری دوست دارن زندگی کنن. به نظر من خیلی راحته. میدونی راحتی های روزمره خودشو داره، از لحاظ حالا داشتن مید، نمیدونم خیلی چیزای دیگه که میتونه زندگی تو راحت تر کنه و خب تو لذت بیشتری از زندگیت ببری و کارآفرینی میکنی برای خیلی‌ها که بیکارن. و این خودش من فکر میکنم از هر دو طرف قشنگ باشه. درسته، مخصوصا اینکه تو استرالیا، حالا من تو استرالیا زندگی میکنم و فقط راجع به استرالیا میتونم بگم اینکه اینجا ما هیچ پیش خدمت یا چیز دیگه ای نداریم و همه کارا رو خودمون بکنیم و از سر کار بیایم همه کارا رو خودمون بکنیم. و اینکه من چیزی که به نظرمه اینه که پیدا کردن دوست تو استرالیا یه کمی سخت‌تره تا اینکه از جاهای دیگه، یا مخصوصا اینو اینطوری شنیدم که پیدا کردن دوست تو استرالیا نسبت به دبی سخت‌تره. میدونی داشتن دوست این خودش مبنی بر اینکه تو وقت داشته باشه. خب اینا همه به هم دیگه وصله دیگه. من وقتی وقت بیشتری دارم میتونم بیشتر سوشالایز بکنم خودم، بیشتر بتونم بیرون برم. و یکی از چیزایی که تو دبی اتفاق افتاده و البته یه مقدار کمتر شده، بیشتر با خانواده میان، اکثر جوان‌ها تنها هستن و به خاطر این تنهایی سعی میکنن که محیطایی رو برای خودشون درست کنن که بیشتر با هم باشن، بیشتر باربیکیو کنن، بیشتر صحرا برن، بیشتر تفریحاتشون رو داشته باشن و سعی میکنن این وقت رو برای خودشون بزنن، چون خیلی مهمه و این میتونه باعث بشه که بتونن دووم بیارن توی همچه کشورهایی که فقط برای کار داری میری. البته خیلی هم فان داره، خیلی هم قشنگه، ولی خب کشور به خاطر اینکه گرم هستش یه مقدار یه چیزایی رو تحمل میکنی، مثل اینی که تو روزا کار میکنی شبا میری بیرون و این خودش باعث میشه که بیشتر دوست داشته باشی و بتونی و خیلی راحت دوست پیدا میکنی، چون در حقیقت همه یه چیز مشترک دارن که تنها هستن و این تنهایی باعث میشه بیشتر به هم نزدیک بشن و بتونن بهتر با هم کامیونیکیت کنن. بعد امنیت و آرامش دبی رو چطوری تجربه کردی؟ امنیت و آرامش دبی خیلی چون من زندگی آلمان رو داشتم و زندگی تو ایران رو داشتم، غیر قابل مقایسه هستش. واقعا میگم امنیت و آرامشش بی نهایته. شما به عنوان یه خانم میتونی 4 5 بعد نصف شب تو خیابون تنها باشی و این که احترام به خانوما خیلی زیاده و این خودش باعث میشه که حس خیلی بهتری داشته باشی. آزادی هست و کسی اجازه نداره به تو به عنوان یه خانم حرفی بزنه یا چیزی بگه که بتونه بخواد شما رو ناراحت کنه و شما میتونید دقیقا شکایت کنی و میتونه و خیلی مجازات بالایی داره برای کسی که این اتفاق برش بود و مطمئن باشین هیچ چیزی نیستش. و خوشبختانه از لحاظ دراگ اصلا نیستش، خیلی کمه، خیلی کمی که اصلا نیستش. یعنی من چیزی ندیدم تا این چند سالی که در که 25 سال من اونجا دارم زندگی میکنم واقعا ندیدم و این خودش باعث افتخار یک کشور هستش که در حقیقت کرایم کمتره و این برای بهتر زندگی کردن عالی هستش. آره.
یعنی شما اونجا اصلا معتاد خیابونی یا اصلا هوملس یا اصلا ما اینجور چیزا رو دزد اصلا نمیبینین؟ نه اصلا ندیدم من و نداشتیم و هیچ وقت هم خبراش نمیاد یا چیزی باشه که نه من اصلا ندیدم. واقعا میگم. واقعا خیلی خیلی جای خوبیه، چون که یکی از علتهایی که علتهای مهاجرت اینه که خب مردم دوستن یه جایی باشه که امن باشه، مثلا زیاد دزدی و اینا نباشه و این درسته خیلی نکته خیلی خیلی مثبتیه، مخصوصا درسته برای خانم‌ها. درسته کاملا. خب یه نکته مثبت و یه نکته منفی راجع به دبی بگو، چیزی که خیلی خیلی خوبه یا یه چیزی که واقعا اذیتت میکنه تو دبی. راستش بخواد چیزی که اذیتم کنه ما در حقیقت نداریم. چیزی که شما حالا یه مقدار میسن میکنی طبیعت هستش. طبیعت البته وقتی میای استرالیا که غیر قابل چیز هست. طبیعت قشنگی که خب تو استرالیا داریم، تو اروپا داریم، ما متاسفانه تو دبی نداریم. ولی یه چیزی که باز دوره خیلی قشنگه اینه که حکومت دبی رو یعنی صحرا رو تبدیلش کرده به یه جای قابل زندگی و اینی که شما تصور کن تمام شهر پر از گله و خب آب دادن به اینا هر روز روزی دوبار تقریبا یه چیزیه که ما فکر میکنیم اینجا تو استرالیا بارون میاد همه جا سبزه، ولی اونجا سبز نگه داشتن این همه چیزای طبیعی که حالا اونجا درست کردن خودش خیلی کار داره و این یه چیز مثبتیه که من فکر میکنم واقعا یه حرکت خیلی قشنگه که قول دادن تا چندین سال دیگه دبی یکی از سبزترین کشورهای دنیا هم باشه. این خودش خیلی قشنگه. آره واقعا خیلی جالب، مخصوصا که دبی فقط یه حالت دزرت، حالت صحرا رو داره بله. و هیچ آب طبیعی اونجا نمیبینین همه آبا و باید شیرین کنن. بله کاملا همینطوره. درسته. آره و وقتی هم که میری میبینی جزیره ها یه حالت مثلا جزیره هایی ساختن، خونه هایی ساختن داخل آب و خیلی خیلی قشنگ درستش کردن، مکان های تفریح زیادی درست کردن که خیلی جای تحسین داره. بله من فکر میکنم که خیلی از بیننده های ما شاید مسیر اولشون اول دبی بوده بعد استرالیا، چون حالت پروازام فکر میکنم یه مقدار اینطوری خیلی راحت تر بوده و مطمئنم که شما هم دیدین که چجوری هستش و خودتون این تجربه رو داشتین که چجوری هستش. ولی واقعا دبی که شاید 5 سال 6 سال پیش شما یا سالی که شما اومدین بیرون با الان کاملا متفاوته و خیلی ساخت ساز خیلی زیادی شده و قشنگه. آره امیدوارم که یه روزی کشور خودمون یه همچین امکانات رو براش داشته باشه که بتونیم و مطمئنم خیلی خیلی زیباتر از دبی میتونیم داشته باشیم. دقیقا واقعا به کسی که میخواد بیاد دبی مهاجرت کنه یا برای مدت کوتاهی میخواد بیاد دبی زندگی کنه یا به این فکره که میخواد بیاد دبی زندگی کنه، چه پیشنهاد یا توصیه‌ای دارید؟ چه پیشنهادی برای کسی که بخواد بیاد دبی زندگی کنه؟ خب البته از من به خاطر یه شرایطی داریم کار میشه میایین دبی زندگی کنین، چون تو استرالیا خیلی ماهه، یعنی چیزی نیستش که شما بخواید مقایسهش کنین با جای دیگه. یا حتی ولی مثلا تو استرالیا نه، از ایران یا حتی جاهای دیگه، حالا لزوما میتونه استرالیا باشه یا جاهای دیگه، مثلا چه پیشنهادی داری چه که پیشنهادی از لحاظ منظورتون که چه پیشنهادی از چه لحاظ؟ مثلا یعنی که زندگی دبی چجوری هستش؟ خب مهاجرت ها اولش همش کلا سخته. شما هر جا که بخوای بری تا به شرایط اون کشور واقف بشی تا بتونی خودتو تقریبا تو اون راه ببری که من امروز تو دبی هستم دارم زندگی میکنم. خب گرمای دبی خیلی سخته، اذیت میکنه. یکی از چیزاییه که طبیعتا باید بدونیم، ولی خب در عوضش تا جایی که بخوای کولرها هستش تو ماشین کولر، تو مالا کولر، تو خونه هستش، تو محل کار هستش. ولی این که شما باید ببینین که برای چی داری مهاجرت میکنی، این خیلی مهمه. و اینکه بخوای اونجا زندگی کنی طبیعتا من فکر میکنم برای شرایط مالی بهتر و اینکه برای بهتر شدن چیز شغلیت هستش
آره چرا نه، قشنگه واقعا. من پیشنهاد میکنم بیاین و اینکه بخواین سرمایه گذاری هم بکنین واقعا خوبه. یعنی یه سرمایه گذاری خرید ملک هستش انجام بدین، خیلی به استفادهتون هستش. آره همه چی همونطوری هستش که واقعا میگن و من فکر میکنم آره کار قشنگیه، چرا نه. هر چیزی هستش که جا انداخته باشی میخوای بگی و من نپرسیدم خودت فکر میخوای بگی؟ میکنم همه سوالا رو کردیم و همونطور که گفتم به امید اینه که یه روزی تو کشور خودمون این آزادی ها رو داشته باشیم و بتونیم برگردیم و از اول درستش کنیم و خیلی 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 مطمئنم بهتر از دبی و خیلی از این کشورهای عربی که ما الان برامون خیلی مطرحه و خب آزادی اون رو داشته باشیم و اینکه بتونیم خیلی قشنگ و راحت کار کنیم. حتما. آره دقیقا، منم امیدوارم یه همچین اتفاقی برای کشور خودم بیفته و که خیلی کشور ما همه چی داره و واقعا یعنی واقعا وقتی از یک صحرا یه همچین چیزی ساختن فکر کنیم که چه چیزایی میتونیم در کشور خودمون بسازیم. کاملا و من مطمئنم انقدر ما ایرانیا این قدرت رو داریم که بتونیم و این نالج و این پاور رو داریم که بتونیم کشور خودمون رو خیلی بهتر از این کشورهای عربی و حالا جاهایی که الان برامون خیلی مطرح شده باشه، به امید یه همچین روزی. خب مرسی که این ویدیوی منو دیدین. امیدوارم که این گپ خودمونی خیلی خیلی براتون مفید واقع شده باشه یا یه اطلاعاتی به دست آورده باشین از نظر شخصی، نظر تجربه شخصی که در دبی زندگی میکنه، چون من دبی زندگی نکردم و نمیتونم راجع به این چیزا حرف بزنم، ولی مینا جون دبی زندگی کردن و نظرات شخصی خودشونو میگن. اگه از این ویدیوی من خوشتون اومده حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید که از ویدیوهای منم با خبر بشین. بعدش هم تو کامنتاتون بنویسین که شما دوست دارین تو دبی زندگی کنید یا نه، الان کجای دنیا هستین و دوست دارین کجا برین زندگی کنید و همچنین از تجربیات و نظرهای شخصی خودتونم اگه دبی زندگی میکنید برای من بنویسید. مرسی که این ویدیو منو دیدین. فعلا خدافظ. مرسی عزیز.